با سلام و درود. خیلی وقتها بخش‌های مختلف شرکت شما جدول‌هایی رو میدن که به صورتی اشتباه هست و در واقع ما باید اون جدول رو در نهایت به این شکل در بیاریم تا بتونیم هر مدلی که دوست داریم گزارش خودمون رو ازش استخراج کنیم. ما قرار امروز این جدول‌هایی که به صورت نادرست و ناصحیح هستن رو بگیریم، با کمک پاور کوئری تبدیل به دیتابیس و جدول صحیح و درستش کنیم. اگر از این قبیل ویدیو خوشت میاد حتما کانال ما رو سابسکرایب کن، لایک و زنگوله یادت نره، کامنت هم بذار. با ما همراه باشید. ما به کمک پاور کوئری میخوایم این جدول رو که جدول گزارشی ما هست که محصولات من رو نوشته و میزان فروش هر ماه هم رو هم در مقابلش نوشته رو بگیریم، تبدیل به دیتابیس کنیم به این صورت که یعنی اونهایی که هم جنس هم هستن، هم نوع هم هستن، باید توی یک ستون قرار بگیرن. محصولات من یک ستون، ماها هم یک ستون و میزان فروش من هم یک ستون رو به خودش اختصاص بده. در نهایت یه جدول 3 ستونه تر و تمیز و خوشگل به من تحویل بده. و وقتی ما در نهایت به این جدول برسیم میتونیم هر مدلی که دوست داریم به کمک پیوت تیبل گزارشگیری کنیم. مدل خیلی سادهش اینه که من بیام روی تب اینسرت پیوت تیبل رو بزنم و خیلی راحت دیگه اون چیزایی رو که میخوام توی سطر و ستونم بندازم. میخوام که محصولات توی ستون باشه، ماها توی سطر باشه و فروش من توی ولیوز یا جابجا همون جدولی که دیدیم، یعنی ماها توی ستونها باشه و محصولات من توی سطرها، همون جدول اولیه من به این صورت در بیاد. بریم کارمون رو استارت بزنیم دوستان. من این شیت رو دیلیتش میکنم. این جدولی که داریم در واقع همون جدول پیوت تیبلی که الان دیدید. یه جدول پیوت شده است، یه جدول پیوت تیبلی چند بعدی سطر و ستون داره و میخوایم که این رو مدل آدمی زادیش کنیم. گفتم به کمک چی؟ به کمک پاور کوئری. پاور کوئری تو دل اکسل هست، لازم نیست یه جایی خارج از اکسل دنبالش بگردیم. خیلی چیز جذاب و فوق العاده ایه. برای اینکه ما یه جدول رو ببریم تو محیط پاور کوئری، اول باید این جدولتون بشه تیبل اکسلی. توی تب دیتا گزینه ای رو داریم اینجا قسمت Get and Transform Data به نام From Table or Range. کلیک میکنم روش، اتومات خودش جدول شما رو تبدیل به تیبل اکسلی میکنه. اوکی. و میریم توی محیط پاور کوئری. همون جدول رو من توی محیط پاور کوئری دارم میبینم. گفتیم از نوع پیوت شده است، پس من روی ستون اول راست کلیک میکنم و گزینه On Pivot Other Columns رو میزنم. به همین راحتی و به همین سرعت جدول من شد مدل دیتابیسی و آدمیزادی. کلاوز لود که بزنم جدول منو به من خیلی راحت برمیگردونه و میده. اینجا هم اگر که من روش دابل کلیک کنم دوباره میرم تو محیط پاور کوئری تا بتونم تغییرات بیشتری توی محیط پاور کوئری بهش بدم. کاتگوری که درسته اینجا دابل کلیک میکنم، اسمشو تغییر میدم به ماه و این هم حالا ولیو، تارگت، فروش من، هر چیزی که هست رو تایپ میکنم. باز کلوز لود تا وقتی که برمیگردیم تو محیط اکسل سرتیترام هم درست باشه. حالت دوم حالتیه که خیلی وقتا ممکنه خود ما هم جداولمون رو به این صورت تهیه کنیم، یعنی مرج کنیم اون محدوده‌ای که مربوط به هر گروه ما هست. گفتیم به کمک پاور کوئری شما ممکنه بگید که آقا من دوست ندارم این جدول من تبدیل بشه به تیبل اکسلی. اشکالی نداره، به همین صورت هم ما میتونیم فایلمون رو ببریم بذاریم توی پاور کوئری. شیت من شیت تارگت 2 هست. تب دیتا میگم get data from file from workbook. ورکبوک هم رو انتخاب میکنم. برمیگرده من میگه آقا این ورکبوک شما 4 تا شیت داره. تارگت 2 شیت مورد نظر من هست و ترانسفورم دیتا رو میزنم تا بریم تو محیط پاور کوئری. میبینید اون سطر اول که عنوان گروه کالای من بود رو آورده، سطرهای پایینیشو نال داده، بعد آفیس ساپلایز و بعد هم فرنیچر سطرهای پایینی نال خورده. خیلی کار ما راحت میکنه. من روی ستون کاتگوری کلیک میکنم، تب ترانسفورم، فیل داون، به همین راحتی همه رو تکرار میکنه برای من. و الان دوباره از تب هوم کلوز لود رو بزنم، میرم تو محیط اکسل و جدول منو تو محیط اکسل من تحویل میده. حالت سوم حالت عجیب غریب تریه.
یعنی عناوین گروه کالا رو آورده این بالا، مرج هم شده هر گروه کالا برای من همونطور که میبینید و ماه‌های من زیرشه، مقادیرم زیرشه. باز میریم سراغ پاور کوئری. باز هم نمیخوام تیبل اکسلش کنم، پس تب دیتا، get data from file، ورکبوک هم انتخاب میکنم، شیت تارگت 3 هستم، ترانسفورم دیتا. این مدل جدول رو به چند روش دوستان ما میتونیم تبدیلش کنیم به جدول آدمیزادی و دیتابیسی. خوب دقت کنید. در ابتدا تو همون تب هوم که هستم use first row از headers رو باز میکنم و گزینه use headers از first row رو میزنم تا یه پله بیاد پایین تر و این عناوین من که توی سرستونا بود بیاد تو دل جدولم قرار بگیره. حالا میرم تب ترانسفورم و ترانسپوز رو میزنم. ستون 4 رو لازمش ندارم، ستون 5 رو هم لازم ندارم، 6 هم لازم ندارم، انتخابشون میکنم، راست کلیک و ریموو رو میزنم. با اینا کار دارم. الان دوستان به روش قبلی ما نمیتونیم این جدول رو درستش کنیم. یعنی من بیام اینجا نوشته فرنیچر و کالم 3 4 5 6 اینا چون عنوان خورده و خالی نیست، نال نیست، من نمیتونم بیام تب ترانسپوز و فیل داون رو بزنم. هیچ اتفاقی نمیفته. من اول باید این کالما رو تبدیلش کنم به نال. چیکار میکنیم پس؟ اد کالم کاندیشنال کالم، یه عنوان بهش میدیم، همون کاستم خودش خوبه. میگم اگر که کالم 1 من، کالم 1 این کالم 1، کالم 2 کالم 3 با اینایی که این تو نوشته شده کار نداریم. میگم اگر محتوای ستون اول من شامل کانتین عبارت کالم بود، به حروف کوچیک و بزرگم حساسه، تو به جاش عبارت نال رو بذار. در غیر این صورت else select column، تو همون عبارتی که توی کالم 1 هست رو به من برگردون. یعنی چی؟ یعنی هر جا عبارت کالم دید به جاش نال میذاره. در غیر این صورت عبارت کالم رو ندید، همون محتوایی که داره میبینه رو برمیگردونه. اینجا فرنیچر رو برمیگردونه، اینجا آفیس ساپلای رو، پایینترم تکنولوژی رو. اوکی رو میزنم. الان دیگه به این ستون اول نیازی ندارم، راست کلیک ریمووش میکنم، روی این ستون وا میستم، همون کار ترانسفورم فیل داون و الان کاستم و کالم 3 و کالم 2 برای من به درد نمیخوره. پس توی همون تب ترانسفورم که هستم یوز فرست روز از هدرز رو میزنم تا این سطر اول منو بیاره به عنوان سرستون قرار بده. گوشه اینم میگیرم میکشم این اول قضیه. تمام. تب هوم کلوز لود. گفتیم به یه روش دیگه هم میشه این کار رو انجام داد، درسته؟ میام تب دیتا get data from file workbook target شیت تارگت 3 transform data. استپ هایی رو که برای من میاره رو این بغل مینویسه دوستان. من promoted headers رو شد دیلیت میکنم، change typeش هم از این بغل دیلیت میکنم. حالا تب ترانسفورم ترانسپوز رو میزنم، کالم 4 و 5 و 6 رو که لازم نداشتیم راست کلیک میکنم، ریموو کالم رو میزنم. حالا میبینید به صورت نال آورد برای من وقتی این استپا رو پاک کردم. کالم 1 رو انتخاب میکنم، فیل داون و یوز فرست روز از هدرز رو هم میزنم تا سطر اول من به عنوان سرستون من قرار بگیره. حالت 4 حالت عجیب غریب تریه. فصل رو هم برای من داره، ماه ها رو داره، عناوین اومده این بغل، فصل و ماه رفته اون بالا، 2 تا سرستون فصل و ماه دارم و این وسط مسطا هم که عدد مدد هست. بریم سراغ پاور کوئری ببینیم چجوری میتونه اینو مدل آدمیزاده به من تحویل بده تا من بتونم به کمک پیوت تیبل یا هر ابزار دیگه مثل پاور بی آی اونجوری که دوست دارم از تو دلش دیتا و اطلاعات رو استخراج کنم. میام تب دیتا get data from file workbook target import، میگم تارگت 4 transform data. من میام promoted headers رو پاک میکنم، change typeش هم پاک میکنم. به این مرحله که میرسم تب ترانسفورم ترانسپوز رو میزنم، این کالم 6 رو لازم ندارم ریمووش میکنم، روی کالم 1 وا میستم و تو همون ترانسپوز فیل داون رو میزنم تا فصلای منو بیاره همه رو. یوز فرست روز از هدرز رو میزنم تا سطر اول من بیاد بالا به عنوان سرستون من قرار بگیره.
ستون فرنیچر، آفیس ساپلای و تکنولوژی رو انتخاب میکنم، روشون راست کلیک میکنم، آن پیوت کالمز رو میزنم. به همین راحتی برای من اتفاق افتاد. عناوینش فقط اشتباهه. من میام اینجا کالم یکو میکنم سیزن، این که ماه من هست، این کتگوری من هست و اینجا هم فروش، ولیو، سیل، هرچی که تارگت، هرچی که دارم رو تایپ میکنم. یه بار چشمی چک کنیم با هم دیگه. الان فرنیچر فوریه 101 338 تا بوده، فرنیچر فوریه 101 338 رو درسته، یا مثلا تکنولوژی مارچ 87 836، تکنولوژی مارچ 87 836 به درستی این اتفاق افتاده. کلوز لود از تب هم میزنم و منو میبره توی محیط اکسل و کار تمام. با آرزوی موفقیت برای همه شما عزیزان، با ویدیوهای بعدی در خدمتتون هستم.